حالا که بازی سایلنت هیل 2 ریمیک منتشر شده و مجموعه خاطر انگیز سایلنت هیل دوباره به بازی‌های ویدیویی برگشته، شاید بد نباشه تا یه سری از فکت‌ها و جزئیات مخفی و جالب نسخه ریمیک رو بررسی کنیم. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی سایلنت هیل 2 ریمیک. در انتهای جاده به یه حصار بزرگ و پهن فلزی میرسین که جاده رو مسدود کرده. اگه به تابلوها نگاه کنین میبینین که نوشته اولد سایلنت هیل و برامز. اولد سایلنت هیل قسمت‌هایی از شهره که قبلا تو قسمت اول بازی یعنی سایلنت هیل 1 دیده بودیمش. برامز هم شهریه که سیبل بنت یعنی یک از شخصیت‌های اصلی قسمت اول بازی از اونجا میومد. در ابتدای بازی میتونین برگردین و برین تو همون دستشویی که جیمز داشت توش به خودش تو آینه نگاه میکرد. اگه درو باز بذارین که کمی نور بیاد و به سمت راست دیوار نگاه کنین، پوسترهایی از برنامه‌های کلاب و بار هیونز نایت رو میبینین که ماریا هم تو اون پوسترها دیده میشه. یکی از اچیومنت های بازی سایلنت هیل 2 ریمیک اکوز نام داره. تو بازی قسمت هایی وجود داره که مکان های آشنا و اتفاقاتی رو که توی داستان بازی سایلنت هیل 2 اورجینال افتاده بود نشون میده که گلیمپس آف د پست یا نگاهی به گذشته نام دارن. برای به دست آوردن این اچیومنت باید همه گلیمپس آف د پست ها رو در یه بار بازی کردن ببینین. اینجور اشاره ها و بازگشت به گذشته توی کل نسخه ریمیک زیاد دیده میشه. مثلا تونل قبل از ورود به شهر سایلنت هیل، یعنی همون جایی که جیمز برای اولین بار با یه هیولا تو سایلنت هیل 2 اورجینال روبرو میشد. اگه از خیابون نیلی به سمت شمال نقشه حرکت کنین، تو جایی از خیابون تصاویری رو روی دیوار میبینین که در واقع مکانهای دیدنی معروف سایلنت هیل رو معرفی میکنن. مکانها شامل دریاچه تولوکا، پارک تفریحی کنار دریاچه، فانوس دریایی و اولد سایلنت هیل میشن. پارک تفریحی کنار دریاچه قبلا توی بازی سایلنت هیل 1 و 3 اونم تو بخش‌هایی از بازی که به دنیای دیگه میرفتین دیده شده بودن. فانوس دریایی هم تو بازی سایلنت هیل 1 نشون داده شده بود و در آخر اولد سایلنت هیل یکی از مکان‌های اصلی بود که تو بازی سایلنت هیل 1 هری میسن یعنی شخصیت اصلی اون بازی مسیرش به اونجا میخورد. وقتی توی آپارتمان‌های وودساید تو طبقه اول وارد اتاق 112 میشین، روی میز یه روزنامه پیدا میکنین که با جزئیات راجع به قتل 2 خواهر و برادر به نام‌های بیلی و میریام لوکین که توسط قاتلی سریالی به نام والتر سالیوان کشته شدن نوشته شده. والتر سالیوان در واقع آنتاگونیست یا شخصیت منفی اصلی بازی سایلنت هیل 4. علاوه بر این، اشاره های بیشتری به بازی سایلنت هیل 4 رو میتونین توی آپارتمان های وودساید به خصوص اتاق 102 پیدا کنین. این اتاق شباهت بسیار زیادی به اتاق 302 بازی سایلنت هیل 4 داره، یعنی همون آپارتمانی که هنری شخصیت اصلی بازی توش زندگی میکرد. البته ممکنه این شباهت تصادفی باشه، اما از اون طرف شباهت هاشون اونقدر واضحه که نمیشه نادیدشون گرفت. وقتی در حال جستجو تو آپارتمان‌های بلو کریک در حالت جهنمیش هستین و وقتی به اتاق 209 میرسین، اگه صدا رو زیاد کنین و خیلی دقت کنین، میتونین صدای زمزمه کردن کلمات مبهمی رو بشنوین. در نگاه اول این صدا خیلی ترسناک و غیر منتظره به نظر میرسه. در واقع این زمزمه های مرموز اشاره‌ای به زمزمه های اتاق 209 در سایلنت هیل 2 اورجینال، جایی که اتفاق مشابهی میافتاد. اما جالبتر از خود زمزمه منشأ اون صدا هاست. در ابتدا طرفدارا حدس میزدن که این صدا باید اهمیت خاصی داشته باشه، اما در مصاحبه‌ای که با جرمی بلاستین یعنی مترجم ژاپنی به انگلیسی داستان بازی اورجینال انجام شد، مشخص شد که زمزمه‌ای که بازیکن‌ها تو اتاق 209 میشنوند در واقع صدای تمرین کردن یکی از صدا پیشه‌های بازی و گفتن یه سری کلمات بی‌معنی تو اتاق ضبط صداست. همین. لباس ماریا تو نسخه ریمیک با لباسش تو نسخه اورجینال فرق میکنه، اما میتونین اون لباس اورجینال رو تو طبقه دوم مسافرخونه جک تو جالباسی ببینین. بعد از اولین ملاقات با ماریا در اسکله پارک روزواتر، جیمز و ماریا مسیرشون به مسافرخونه جک میخوره. بعد از اینکه جیمز کد باز کردن صندوق امانات مسافرخونه رو از یکی از اتاقهای طبقه دوم پیدا میکنه و پیش ماریا برمیگرده، ماریا لباس کلاسیک خودش از سایلنت هیل 2 اورجینال رو از جالباسی بیرون میاره و به جیمز نشون میده و از جیمز میپرسه که این لباس بهش میاد یا نه.
اگه به اتاق 106 تو مسافرخونه جک بریم، یه کلاه لبه‌دار روی لبه یه صندلی پیدا می‌کنیم. جالبه که بدونین این کلاه در واقع کلاه داگلاس کارتلند، یعنی همون کاراگاه نسخه سوم بازی سایلنت هیله که به نوعی توسط فرقه مذهبی د اوردر مأمور شده بود تا هدر میسن یعنی شخصیت اصلی بازی سایلنت هیل 3 رو پیدا کنه و برای مدتی توی این مسافرخونه اقامت داشته. جیمز وقتی تو این اتاقه میگه احساس ناراحتی و ناامنی میکنه. واسه همین وقتی دوباره توی شب به اتاق 106 برگردین، اون دایره خورشید مانند معروف رو پشت کاغذ دیواری پاره شده دیوار میتونین ببینین. هاله خورشید نماد معروف فرقه د اوردره که ایده های تولد دوباره خدا، پاکسازی دنیا از نفرت و در نتیجه تولد دوباره بهشت رو دنبال میکنه. اینا در واقع اهداف و انگیزه های اصلی دالیا گلاسپی و کلاودیا وولف از بازی های سایلنت هیل 1 و سایلنت هیل 3 هستند. تو قسمتی از بازی جیمز و ماریا تو کلاب و بار هیونز نایت هستن. ماریا به جیمز پیشنهاد میکنه با هم نوشیدنی بخورن، اما جیمز با احترام پیشنهاد ماریا رو رد میکنه. جالب اینجاست که جیمز یه حرکت دست ظریف انجام میده وقتی داره فکر میکنه که الکل بخوره یا نه. این حرکت دست جیمز در واقع به گذشته جیمز برمیگرده، یعنی اون موقعی که جیمز به خاطر بیماری مری و بعد از مرگش به الکل رو آورده بوده. نکته جالب اینه که این جزئیات رو میتونیم توی سایلنت هیل 2 اورجینال هم ببینیم. وقتی جیمز و ماریا وارد ورودی پشتی بار هیونز نایت میشن، اگه بطری های الکل رو بررسی کنین، جیمز میگه قبلا الکل زیادی مصرف میکرده تا درد و رنجش رو فراموش کنه. در قسمتی از بازی به نام لابورنت به یه محوطه پوسیده و خالی میرسین که داخلش اتاقک اداری پیدا میکنین. وجود یه فضای اداری اینجا خیلی عجیب و غیر منتظره به نظر میرسه، اما جالبه که اگه به پروفایل شخصیت جیمز نگاه کنیم میبینیم که جیمز کارمند بوده. این اطلاعات رو میتونیم توی کتاب لاست مموریز سایلنت هیل کرانیکلز که در واقع یه مرجع رسمی 136 صفحه‌ای در مورد بازی‌های سایلنت هیل تا قبل از شماره 4 پیدا کنیم. توی این کتاب یه صفحه‌ای مخصوص پروفایل شخصیت های سایلنت هیل 2 وجود داره که اطلاعات جیمز ساندرلند هم توش نوشته شده. وقتی دارین زیرزمین هتل لیک ویو رو برای پیدا کردن راه فرار جستجو میکنین، به یه آشپزخونه پر از مواد خوراکی برمیخورین. اگه قفسه نون اتاق پشتی رو بررسی کنین، به یه اچیومنت به اسم It's Bread یا این نونه میرسین. این اچیومنت در واقع یه ارجاع به یه قسمت از بازی سایلنت هیل 3، اونجایی که هدر میسن با دیدن نون توی سبد میگه It's Bread. وقتی جیمز توی مسیر جنگلی به سمت شهر سایلنت هیل حرکت میکنه، به یه چاه میرسه. چاهی که چیزی شبیه به یه مربع قرمز رنگ روی سطحش افتاده. این مربع‌های قرمز رنگ در واقع محلی برای ذخیره و سیف کردن بازی هم هستن. اما جالب اینجاست که جیمز وقتی برای اولین بار این مربع‌های قرمز رنگ رو میبینه، میگه حس میکنه انگار کسی داره توی جمجمش میگرده و مغزش رو لمس میکنه. این حرف جیمز به نوعی به داستان بازی ربط داره، چون ما به عنوان بازیکن در مکان‌های سیف کردن بازی داریم وارد ذهن جیمز میشیم تا پیشرفتمون رو ذخیره کنیم. یعنی داریم وارد خاطرات جیمز میشیم و مرورشون میکنیم، چون که جیمز قبلا با مری یعنی همسرش تو این شهر خاطرات زیادی داشته. در قسمتی از بازی هم وقتی همراه ماریا هستین و دارین بازی رو سیو میکنین، اون به جیمز میگه برای یه لحظه خشکت زد. موضوع چیه؟ Hey, you okay? It's like you froze for a second. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره لیدی دیمیترسک در فرانچایز رزیدنت ایول. لیدی دیمیترسک فقط تو قسمت‌های اصلی قلعه، یعنی همون جاهایی که با آویزها و جواهرات زیبا تزیین شده گشت میزنه و شما رو تو آشپزخونه یا زیرزمین یا اتاقی که دوک یعنی همون فروشنده دورگرد توش حضور داره تعقیب نمی‌کنه. تومونوری تاکانو، کارگردان هنری بازی رزیدنت ایول ویلج